رحمت این است. دو عالم بنده خلق نکویش، محمد رحمت للعالمین است. محمد رحمت للعالمین، عین الیقین نور مبین است. محمد روز خلقت هم کلام وحی جبریل امین است. محمد مصطفی خیر البشر محمود احمد. محمد یا محمد یا محمد یا محمد. رسولان جمله شاگردان کویش، ملائک روز و شب تسبیح گویش. رخش از هرچه یوسف با نمکتر، عجب زیبا رخی الله اکبر. مدحت المصطفى خیر البرایا، شفیع الخلق فی یوم المعاد. نبی بهجة الكون سناه، له فضل على كل العباد. محمد رحمت للعالمین، عین الیقین نور مبین است. محمد راز خلقت هم کلام وحی جبریل امین است. محمد مصطفی خیر البشر محمود احمد. محمد یا محمد یا محمد یا محمد. ز خوبی